درود دوستان، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. امیدوارم که از ویدیو قبلی خوشتون اومده باشه. خب همینجوری که میدونید نتایج آرای ریاست جمهوری آمریکا منتشر شد و ترامپ پیروز انتخابات شد. حالا میخوایم ببینیم که چه اتفاقی قرار رخ بده و چه اتفاقایی در همون لحظه رخ داد، چه حواشیایی ایجاد شد. بریم با هم دیگه بررسیشون کنیم. خب اول از همه ترامپ به عنوان 47مین رئیس جمهور آمریکا انتخاب شد و با بیش از 52% آرا از رقیب خودش هریس پیشی گرفت و همچنین دومین رئیس جمهور توی تاریخ آمریکا هست که برای بار دوم رئیس جمهور میشه. خب بریم سراغ حواشی ایجاد شده. اولین چیزی که پیش اومد گفتن که کمپانی گوگل داشته با هریس همکاری میکرده. این به چه صورت بود؟ مقدارهای هریس میومدن توی گوگل مینوشتن نزدیکترین محل انتخابات هریس و خیلی به عادی اونا رو براشون می آورد بالا، میرفتن رأیشون رو میدادن. ولی برای ترامپ همچین چیزی نبوده ظاهرا. طبق حواشیایی که ایجاد شده ظاهرا طرفدارای ترامپ وقتی می اومدن توی گوگل همچین چیزی رو سرچ میکردن برای خود ستاد انتخاباتی ترامپ، گوگل یه سری حواشی و اخبار راجع به انتخابات می اومده بهشون نشون میداده به جای اینکه محل برگزاری دقیقاً انتخابات نشونشون بده. خب این یه سری حواشی به وجود آورد و از طرف دیگه هریس یه فیلمی ازش پخش شد در بین هواداران خودش بود که داشت مثلا با تلفن صحبت میکرد، نتایج آرا رو میپرسید که ببینه چجوریه و اینا، مثلا بیاد به طرفداراش یه امیدی بده، یه خبر خوبی بده. ولی وقتی تلفنش رو برمیگردونه میبینن که دوربینش رو در واقع نشون. I'm not. How you doing? Have you voted already? Give me a second. You did. Thank you. Thank you so very much. You know, it's so important that everybody participates, and I thank you because I'm sure you got a lot of us. از همه اینا بگذریم برسیم به حواشی ایجاد شده توی ایران. عبدالرضا داوری از مشاوران پیشین احمدی نژاد توی صفحه ایکس مینویسه که دولت پزشکیان از ابتدا با ترور و جنگ و موشک درگیر بوده و حالا ترامپ گریبانگیر اون شده و در واقع میشه از پزشکیان به عنوان بدشانس‌ترین رئیس جمهور ایران یاد کرد. ولی خب سخنگوی دولت پزشکیان میاد میگه که ما اصلا برامون مهم نیست که اصلا که قرار رئیس جمهور آمریکا بشه و اصلا قرار نیست روی زندگی مردم ایران تاثیر بذاره و ما از قبل فکر اینا رو کردیم. یه سری هم صحبت‌های خامنه‌ای رو اومده بودن بازنشر داده بودن که یه فیلمی مربوط به چند سال پیش بود که بریم با هم دیگه ببینیم. امیدشون این بود که عید ژانویه 2019 رو بیان اینجا و بساط جمع شده و اونا میان اینجا جشن میگیرن. حالا اون شخص خودش که به زوالدان تاریخ رفت، رئیسش هم با لگد و با افتضاح از کاخ سفید اخراج شد. هر دوشون به زوالدان تاریخ رفتن. جمهوری اسلامی به حمدالله سربلند ایستاده. اون فیلمی که دیدید داره دست به دست توی فضای مجازی میچرخه و در واقع جمهوری اسلامی رو هدف قرار دادن و دارن مسخرش میکنن. بریم سراغ تاثیراتی قراره بر روی دنیا و به خصوص ایران ایجاد بشه. اولینش درآمد اصلی ایران، یعنی درآمد نفتی ایران، طبق شواهدی که هست روزانه 1.5 میلیون بشکه نفت داره تولید میشه و در واقع فروخته میشه که الان با وجود پیروزی ترامپ این اتفاق دیگه بعید میدونم بیفته و با مشکلات خیلی زیادی قرار ایران مواجه بشه و در واقع ما باید امیدوار باشیم که قیمت نفت زیر $70 نیاد که خیلی وضعیت از این بدتر. ترامپ موقعی که میخواسته بره پای صندوقای رای همونجا به خبرنگاران میگه که قرار نیست ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. ولی خب همونجوری که میدونید ترامپ به دنبال خاک و خون نیست، به دنبال جنگ اقتصادیه که ایران رو در واقع فلج میکنه. و خب یه تاثیر دیگه‌ای که در واقع پیروزی ترامپ مسبب شد چی بود؟ این بود که شاهد ریزش شدید طلا و اونس جهانی بودیم که در هفته‌های گذشته در واقع این بازار سعودی بود و جلوی اون رو نمیتونستن بگیرن. ولی با پیروزی ترامپ شاهد ریزش بسیار زیاد طلا شدیم و اونم دلیلش این بود که ترامپ در واقع به دنبال جنگ نبود و حتی همون موقع هم گفته بود که اسرائیل باید آتش بس داشته باشه و جنگ غزه
غزه رو متوقف بکنه، به دنبال صلح بود. تاثیرات دیگه‌ای که پیروزی در واقع ترامپ باعث شد این بود که طلا ریزش بسیار زیادی کرد که در واقع در هفته‌های قبل بازار طلای جهانی با رشد بسیار زیادی مواجه شده بود. دلیلش این بود که کشورهای منطقه سایه جنگ رو در واقع حس می‌کردن، جنگ احتمالی بین اسرائیل و ایران رو، و داشتن ذخایر بانکی خودشون رو تکمیل می‌کردن، به دنبال خرید طلا بودن و دلیلش این بود. با پیروزی ترامپ طلا و اونس جهانی ریزش بسیار زیادی رو تجربه میکنه و اونم دلیلش این بود که ترامپ از همون اولش خواهان جنگ و خونریزی نبود و همونجوری که میدونید یکی از دلایل بالا رفتن طلا در واقع جنگ و یا همون سایه جنگه که در هفته‌های گذشته شاهد یه سری تنش‌ها بین ایران و اسرائیل بودیم و دلیل بالا رفتن در واقع طلا دقیقاً همون بود که بعدش ریزش بسیار زیادی کرد. خب بریم سراغ بازار کریپتو. همونجوری که میدونید بیت کوین رکورد طلایی خودش رو میزنه و از $74,000 پیشی میگیره برای اولین بار. اونم دقیقاً به دلیل حمایت ترامپ از بازار کریپتو و بیت کوین بوده. در همین حین و بین سهام شرکت تسلا 13% میره بالا، به این دلیل که مدیر عامل شرکت یعنی آقای ایلان ماسک از کمپین انتخاباتی ترامپ در واقع حمایت میکرده و ترامپ هم در سخنرانی‌های خودش یه بار گفته که در صورت پیروزی ایلان ماسک رو به عنوان رئیس حسابرسی هزینه‌های دولت و مسئول اجرای اصلاحات گسترده منصوب میکنه که احتمالاً در آینده نچندان دور به وعده خودش عمل میکنه طبق حرفایی که همیشه بهش عمل کرده و این هم احتمالاً عملی. یاسمین انصاری اولین ایرانی که به کنگره آمریکا راه پیدا میکنه و توی صفحه ایکس در واقع از منطقه سوم آریزونا تشکر میکنه بابت اعتمادشون و یه سری وعده‌های راجع به بالا بردن سطح اقتصادی مردم متوسط و اقداماتی در زمینه تغییرات اقلیمی داده. رضا پهلوی هم مثل خیلی از کسای دیگه میاد به ترامپ در صفحه ایکس تبریک میگه و خواستار آتش بس میشه و همچنین برای ترامپ مینویسه که مردم ایران خواستار صلح هستن و مردم ایران با شما همراه هستن و رژیمی که حتی برای مردم خودش تهدید به حساب میاد چه برسه به خاورمیانه و آمریکا باید سرکوب بشه و جلوی این رژیم رو باید بگیره. کاخ کرملین اعلام میکنه پوتین قصد نداره به ترامپ تبریک بگه و خب احتمالا شاید یه تنش‌های بین آمریکا و روسیه در ماه‌های آینده خواهیم بود و همونجوری که میدونید باید منتظر باشیم ترامپ وارد کاخ سفید بشه و از اونجا ببینیم چه اقداماتی قراره انجام بده، چه نقشه‌هایی برای صلح جهانی و برای اقتصاد ایران و خاورمیانه داره، اقتصاد دنیا رو میخواد چیکار بکنه و طبق حرفای خودش قراره دلار رو با اعتبارترین ارز دنیا بکنه. خب مرسی که تا اینجای برنامه با من همراه بودید. اگر که خوشتون اومد حتما با لایک و کامنت از من حمایت کنید. تا ویدیوی بعد بدرود. Realize this.